درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به تو. افشین هستم با 290مین آپوزیت. این برنامه با آپوزیت های قبلی کمی تا قسمتی تفاوت دارد. در این برنامه کمی عمیق‌تر به فساد در جمهوری اسلامی نگریسته و تلاش خواهد شد لایه‌های زیرین آن به شما نمایان شود. در برنامه این هفته فساد در سیستم آموزش پزشکی و پدیده پزشک حکومتی و ارتباط آن با فساد در خارج از کشور و همچنین مسئولین جمهوری اسلامی مورد بررسی قرار می‌گیرد. زودتون سریع برای شروع میریم سراغ یکی از مشهورترین پزشکان که شهرت جهانی هم داره، دکتر مجید سمیعی. دکتر سمیعی متولد 19 جون 1937 یا 29 خرداد 1316 است. بین سالهای 1957 تا 1963 به لطف بورس شاهنشاهی در دانشگاه یوهانس گوتنبرگ در رشته پزشکی تحصیل کرد و در سال 1963 دکترای عمومیش رو گرفت. 1965 در کلینیک همان دانشگاه دستیار متخصص مغز میشه و 1970 تخصص جراحی اعصابش رو میگیره. در سال 1977 بعد از اخذ درجه پروفسوری فوق تخصص جراحی اعصاب در شهر ماینز به یک باره از شهر هانوفر سر در میاره و قول میده این شهر رو سرآمد شهرهای آلمان کنه در رشته جراحی اعصاب. البته در بیمارستان نورشتاد کانگس هاوس شهر هانوفر. در سال 1986 یک کرسی استادی در شهر لایدن در کشور هلند به اون داده میشه که این هم البته داستان داره، یه داستان گروکشی با شهر هانوفر داشته و در نهایت در سال 1988 کرسی استادی دانشگاه مدیسن هوخشوله هانوفر که همون دانشگاه عالی پزشکی هانوفر میشه بالاخره بهش داده میشه که اینطور که ما شنیدیم جای یه نفر دیگر رو بهش میدن که اینجا احتمالاً با یکی از شخصیت‌های کلیدی زندگیش آشنا میشه، آقای کارستن ماشمایر. این آقای کارستن ماشمایر یک پدیده‌ایه در کشور آلمان. حالا جلوتر بهش میرسیم. کارستن ماشمایر در اون زمان که دکتر سمیعی آشنا میشه شاگرد دکتر سمیعی در اون دانشگاه بوده که بعداً از رشته پزشکی بیخیال میشه و میره یک کمپانی هلدینگ تأسیس میکنه در سال 1987 تا 88. نام این کمپانی هلدینگ هست AWD که بیمه همین کمپانی میفروخت. این کمپانی در رابطه نزدیک با تعدادی از کمپانی‌های بیمه معروف و بانک‌های بین‌المللیه، از جمله دویچه بانک و شرکت بیمه آلیناس که هر جفتشون جهانی هستن. در اون زمان حق و حقوق بیمه دولتی که به بازنشستگان آلمانی پرداخت میشد کفاف امور زندگی و تأمین سلامتشون رو میداد. به همین دلیل عموم مردم آلمان رغبتی به بیمه‌های خصوصی نشان نمیدادند. به همین جهت در اواخر دهه 80 میلادی شرکت‌های بیمه خصوصی در آلمان به تکاپو میافتند تا نشون بدن مردم آلمان به بیمه خصوصی هم نیاز دارند. برای تحقق این امر به یک مؤسسه تحقیقاتی به نام IWG بون متوسل میشن. از آنجایی که نباید کسی متوجه رابطه شرکت بیمه یعنی شرکت‌های بیمه با این شرکت تحقیقاتی میشد، یه شرکت میانی دیگه توسط دویچه بانک تأسیس میشه که اسمش از DWS. ظاهراً این شرکت تحقیقاتی قرار بود که مستقل باشه ولی عملاً وظیفه رساندن معنویات به شرکت IWG بون رو بر عهده داشت. بدین ترتیب یک چادر مثل همون چادر مشکی‌هایی که روی سر خانمای مسلمان میکشن روی رابطه مالی شرکت IWG بون با شرکت‌های بیمه کشیده شد. یعنی در حقیقت شرکت‌های بیمه از پشت حمایت میکردن IWG بون رو که ثابت کنه که مردم احتیاج به بیمه خصوصی هم دارن. از طرفی لازمه بدونیم که 2 تن از مؤسسان اصلی شرکت تحقیقاتی IWG بون از سیاستمداران سابق آلمانی به نام‌های میگل و بایدن کوپ بودند. تحقیقات شبانه روزی این شرکت بالاخره نتیجه داد و نشون داد که مردم آلمان به بیمه خصوصی هم نیاز دارند. در سال 1988 صدر اعظم جدیدی برای آلمان انتخاب می شود، آقای گرهارد شرودر. گرهارد شرودر در اولین قدم بودجه بیمه دولتی بازنشستگان رو کاهش میده و از طرف دیگه یک بسته حمایتی به بیمه‌های خصوصی هدیه میده.
در نهایت تا سال 2004 بودجه بیمه دولتی بازنشستگان آلمان 25% کاهش پیدا میکنه. در نتیجه مردم آلمان مجبور میشن به بیمه های خصوصی برای بازنشستگیشان رغبت نشان دهند. همونطور که دیدید فساد در کشورهای دیگه هم انجام میشه، ولی یه طور دیگه انجام میشه. لایه لایه میشه تا به مقصودشون برسن، کسی هم نتونه به راحتی پیداش کنه. از دیگر خدمات گرهارد شرودر به مردم آلمان در دوره صدراعظمیش کاهش 11% مالیات ثروتمندان از 53% به 42%. بر اساس اعترافات ماشمایر در سال 2011 کاشف به عمل میاد که ایشون در سال 98 یعنی 1998 با پرداخت مبالغ هنگفتی به رسانه‌های آلمانی در به قدرت رساندن گرهارد شرودر نقشی برجسته ایفا کرده. هرچند که صدراعظمی گرهارد شرودر به دلیل همین فسادهایی که خیلی توی رسانه‌های آلمان سر و صدا کرد در سال 2005 به پایان میرسه. این اقدامات گرهارد شرودر سبب میشه شرکت AWD به یک سود باور نکردنی برسه. AWD هم متعلق به ماشمایر بود. و همچنین در سال 2011 یه خبرنگار دیگه کشف میکنه که ماشمایر در سال 2007 با پرداخت مبالغی به کریستیان ولف چاپ کتابش رو فایننس کرده. کریستیان ولف در سال 2010 به منصب ریاست جمهوری آلمان نائل می آید. کریستیان ولف تنها 2 سال بیشتر در این شغل دوام نمیاره. حدس بزنید چرا؟ این فسادا. و در سال 2012 به دلیل رشد پرونده‌های فساد غیرقابل انکار به نوعی مجبور به استعفا میشه. جالبه بدانید کریستیان ولف، کارستن ماشمایر و گرهارد شرودر همگی همشهری یکی هستن؟ دکتر مجید سمیعی. همگی اهل هانوفر بودند. اتفاقا در مراسم بزرگداشتی که به مناسبت تولد دکتر سمیعی اخیراً برگزار شد، بیشتر این شخصیت‌ها حضور داشتند و اتفاقا در همین مراسم آقای رضا روحانی، نوازنده معروف در برنامه‌های من و تو هم هنرنمایی کرد، یعنی نوازندگی کرد، که از قضا آقای رضا روحانی دوست نزدیک پسر دکتر سمیعی از آب در اومد. اینکه حالا آیا رابطه‌ای با فسادهای شهر هانوفر داره یا نه رو به عهده خودتون میذارم. من تحقیقی نکردم در این زمینه. فقط برام جالب بود که آقای رضا روحانی تو تولد دکتر سمیعی نوازندگی میکرد. ممکنه بگید موضوع بی اهمیتیه، ولی وقتی که در ادامه با شخصیت دکتر سمیعی بیشتر آشنا بشین، ممکنه برای شما هم این سوال پیش بیاد. واسهتون مهم باشه که آیا رابطه‌ای دارن یا ندارن. به هر حال نزدیکی دکتر سمیعی با سیاستمداران فاسد شهر هانوفر سبب میشه تا بیمارستان INI معروف یا همون اینی که با مشارکت دکتر سمیعی ساخته میشد و در تأمین منابع مالی به کوهی از مشکلات برخورد کرده بود، مورد لطف عالی قرار گرفته و موفق به دریافت یک وام 104 میلیون مارکی بشه. این وام با یک ودیعه 83 میلیون مارکی از طرف دولت محلی هانوفر میسر می شود. تودیع این ودیعه با امضای طلایی گرهارد شرودر در سال 98 یعنی ببخشید در سال 94 میسر میشه که در اون موقع فرماندار اون ایالتی بود که شهر هانوفر در اون ایالت قرار داشت. بعد از اون در سال 98 هم که به پست صدر اعظمی میرسه. یکی از رفقای شفیق شرودر، سیگما گابریل، وزیر خارجه اسبق آلمان، که ایشون هم رفت و آمدهای زیادی به ایران داشت و هیچ بعید نیست که در عقد قراردادهای نون و آبدار با جمهوری اسلامی کمیسیون چاق دریافت کرده باشه. اینها رو گفتم تا از جریان عکس‌های دکتر سمیعی و مقامات جمهوری اسلامی با مقامات برجسته آلمانی سر در بیاورید. حالا بعد نیست به تعداد دیگری از روابط دکتر سمیعی بپردازیم. سال 1988 دکتر سمیعی از شرودر و رئیس جمهور وقت آلمان ریچارد فن وایزاکر یا زکر جایزه میگیره. بر اساس برخی منابع تایید نشده دکتر سمیعی با پروفسور ریمپلر که مخترع مواد شیمیایی استفاده شده در جنگ ایران و عراق بوده هم رابطه نسبتا نزدیکی داشت. البته این مواد شیمیایی از طرف دولت عراق استفاده شد بر علیه ایران. پروفسور ریمپلر اهل همون شهر هانوفر هست. چه بسا نتایج اختراعات پروفسور ریمپلر در بیمارستان INI دکتر سمیعی و با استفاده از جانبازان ایرانی که به خرج ایران مداوا شدن اندازه‌گیری شده باشه. اینم احتیاج به تحقیقات بیشتر داره که من وقت نکردم بکنم. شما میتونید برین تحقیق کنید اگر در آلمان زندگی میکنید.
از روابط جالب دیگه دکتر سمیعی رابطه با شرکت زیمنسه. گفته شده در جریان خرید تجهیزات بیمارستان دولتی میلاد دکتر سمیعی یک کمیسیون توپل حدود 1 میلیون یورو از شرکت زیمنس دریافت کرده و تجهیزات با قیمت خیلی بالاتر به بیمارستان میلاد فروخته شده. شاید از همینجا باب آشنایی شرکت زیمنس با مقامات جمهوری اسلامی فراهم شد تا در سال 1388 به کمک تجهیزات همین شرکت عملیات شنود و دستگیری مخالفان جمهوری اسلامی تسهیل شد. مطمئن نیستم اونجا هم پروفسور سمیعی کمیسیونی گرفته باشه یا نه. اما برگردیم به آلمان. در سال 2005 مریضی سختی گریبان زکیر آلماتوف وزیر کشور ازبکستان را می‌فشارد و به دلیل داشتن پرونده سیاه حقوق بشری و دست داشتن در قتل و شکنجه هزاران تن از شهروندان ازبکستانی، زکیر آلماتوف حق ورود به اروپا را نداشته. اینجاست که دکتر سمیعی به کمک شرودر میشتابد و با صدور یک گواهی پزشکی مخصوص مراتب اخذ ویزای آلماتوف و همچنین درمان او در بیمارستان خودش رو تسهیل میکنه. این آقای آلماتوف طرف ازبکستانی عقد قراردادهای نظامی آلمان و ازبکستان بوده. اینجوری به دبستون میکنن با هم. اون به این وام بیمارستان میده، اونم برای اون گواهی پزشکی صادر میکنه. در سال 2015 گابریل، سمیعی و ماشمایر همگی به ایران سفر میکنن و در سال 2016 سمیعی و شرودر با هم میرن ایران. شرودر در حال حاضر در حال لابی کردن برای شرکت‌های نفتی و گازی روسیه‌ای همین الان. یعنی در سال 2009 سمیعی با شرودر به دیدار احمدی نژاد هم میرن. در نوامبر سال 2014 روزنامه اشترن می نویسه که ماشمایر در سال 2005 به شرودر 2 میلیون یورو رشوه پرداخت کرده. یعنی نمیشه پول پرداخت کرده که احتمالاً همون رشوه بوده. اما برگردیم به دکتر سمیعی و بیمارستان معروف INI که شکل مغز انسان هم هست. این بیمارستان تبدیل شده به یک مرکز درمانی برای مداوای دیکتاتورها و سیاستمداران فاسد جهان سوم مثل شاهرودی و زکیر آلماتوف و البته برخی بیماران درمانده‌ای که گول اسم و رسم دکتر سمیعی رو میخورن و در کشورهای جهان سومی زندگی میکنن. اینطور که ما تحقیق کردیم متوجه شدیم که این بیمارستان INI که شکل یک مغز انسانه یک بیمارستان ساده درمانی در آلمانه. یعنی هیچ چیز خاصی این بیمارستان نداره. هیچ کار تحقیقاتی هم اونجا انجام نمیشه که قرار بوده یک بیمارستان تحقیقاتی باشه در اصل. همه دکترهای مهم این بیمارستان بالای 70 سال سن دارن. درست مثل خود جمهوری اسلامی. بر اساس قوانین پزشکی در آلمان دکترها در سن معینی بازنشسته میشن و بعد از بازنشستگی اجازه تدریس یا دادن تخصص به رزیدنتاشون ندارن. البته میتونن رزیدنتاشون رو یعنی تدریس کنن، اما نمیتونن، یعنی بورد پزشکی آلمان مدرکی به اون دانشجوها نمیده، دانشجوهایی که اینا تربیت کردن، اینا که بازنشسته شدن. به همین دلیل قاعدتاً بیمارستان INI نباید بتونه به رزیدنت هایی که در این بیمارستان مشغول به کار هستن مدرکی ارائه کنه. اما دکتر سمیعی با توسل به روابط ناسالم با برخی مقامات سیاسی آلمان که تا حدودی تا الان باهاش آشنا شدین و سوء استفاده از حفره‌های قانونی تونسته اجازه موقت 3 ساله برای ارائه مدرک به برخی از رزیدنت ها بگیره. ولی به برخی از رزیدنت ها، نه همه رزیدنت ها. در این میان هستن برخی از رزیدنت های بینوایی که از ایران گول اسم دکتر سمیعی رو خوردن و چند سالم در این بیمارستان کار تقریبا مجانی انجام دادن و دست آخرم مدرکی بهشون داده نشده و دستشون هم به هیچ جا بند نیست. چندین سالم از بهترین سالهای عمرشون تلف شده. اینا واقعا همون جلوه های درخشان اسلامه. از دیگر نتایج زحمات شبانه روزی دکتر سمیعی در این بیمارستان میتوان به یک امکانات ویژه برای پول گرفتن این بیمارستان از بیماران اشاره کرد. بر اساس این امکانات ویژه این بیمارستان مجاز است مریضهای خارجی رو به چند برابر قیمت درمان کنه و بخشی از این هزینه رو هم از شرکت‌های بیمه دریافت کنه. چه جوریش رو دقیقاً نمیدونم،
فقط میدونم این کارو میکنن. یکی از شرکای دکتر سمیعی در آلمان خانه ایرانیان شهر کلن هست. یه آقای حیدرنامی رئیس این خانه بوده، شاید هم هنوزم باشه، که گماشته وزارت اطلاعات جمهوری اسلامیه. این خانه نسخه آلمانی نایاک در آمریکاست، البته در اندازه کوچکتر و محدودتر، ولی نقش واسطه بین مقامات فاسد حکومت آلمان، یعنی سیاستمداران فاسد آلمانی و جمهوری اسلامی رو خوب ایفا میکنه. اگر شما هم اطلاعات کاملتر یا دقیقتری از این فرد و این مؤسسه دارید، میتونید زیر کامنت های همین برنامه با ما به اشتراک بگذارید. با ما که میگم یعنی با من و بقیه بینندگان و کسانی که اپوزیت رو دنبال میکنن. در اواخر دهه 80 و اوایل دهه 90 میلادی موجی از بیماران ایرانی هم از جانباز شیمیایی و غیر شیمیایی برای مداوا رهسپار آلمان شدند. از آنجا که بیشتر مجروحان جنگی مشکل اعصاب دارند یا مشکل اعصاب پیدا میکنند، جملگی میرفتن خدمت دکتر سمیعی. فیلم از کرختاراین بر اساس همین داستان ها ساخته شده در سال 1992. چون این اتفاق بین سالهای 88 تا همین اواسط دهه 90 میافتاد. بیمارانی که با خرج خزانه ایران برای درمان به آلمان سفر میکردند، هر کدام یک کیسه پول برای مافیای بیماران جانباز به ارمغان میآوردند. بدین ترتیب که اختلاف هزینه واقعی درمان اونها در آلمان و هزینه‌ای که از خزانه ایران پرداخت میشد حدود 14-15 هزار مارک بود. بیش از 1000 بیمار به این ترتیب به آلمان فرستاده شدند. بیمار که میگم منظورم همون جانبازه، که حداقل 14-15 میلیون مارک برای دکتر سمیعی و تیم وابسته به اون در آلمان معنویات در بر داشته. البته این حداقل برآورده از سود بیماری این بیماران برای این مافیا بوده. راز ماندگاری جمهوری اسلامی ایناست. طبیعیه که این مافیا یک سر درون جمهوری اسلامی هم داشته باشه. نفر نخست این مافیا درون جمهوری اسلامی کسی نیست جز دکتر سردار خلبان محمد باقر قالیباف. محمد باقر در همون اواسط دهه 80 و اوایل دهه 90 میلادی مسئول فرستادن جانبازان خدمت دکتر سمیعی بود. این باب آشنایی سالها بعد، زمانی که سردار خلبان در سمت شهرداری تهران قرار داشت، منتهی به همکاری دکتر سمیعی در زمینخواری گسترده همسر سردار خلبان و چند سردار دیگر از جمله سردار قایم در منطقه 22 تهران شد که در ادامه بیشتر بهش میپردازیم. و اما نفر دوم، آقای دکتر ابراهیم کتابچی، رئیس فعلی انجمن مغز و اعصاب ایران. این آقای دکتر کتابچی از قضا یه رابطه نزدیکی با کی داره؟ اگه گفتین با دکتر قاضیزاده هاشمی، وزیر همیشه خندان بهداشت در دولتین روحانی، که البته حدود 1 سال پیش استعفا کرد. دکتر قاضیزاده هاشمی در همون روزهایی که داشت به مقام وزارت میرسید یا شاید یه ذره قبلترش، صاحب یک داماد شد که از قضا اون داماد رزیدنت جراحی مغز و اعصاب در یکی از شعب دانشگاه‌های مشهدی جایی اونجا بود. البته میگن این داماد رزیدنته خیلی مرموز عمل میکنه. به گفته همه رزیدنت‌های هم دوره این داماد رزیدنته بدون عبور از امتحانات ارتقایی علمی پزشکی ارتقا گرفته و یک باره رسیده به امتحان برد که به لطف رئیس انجمن جراحی مغز و اعصاب ایران، یعنی دکتر ابراهیم کتابچی، داماد رزیدنته از امتحان برد شاگرد اول هم در اومده در سال 94. از قضا همین سال دکتر کتابچی با دستور مستقیم دکتر قاضیزاده هاشمی به مقام رئیسی رسیده بوده، رئیس انجمن برد جراحی مغز و اعصاب. 10 سال زودتر از برنامه تونستیم به این توفیق دست پیدا بکنیم که رتبه اول علم یا تولید علم در منطقه باشیم. دکتر کتابچی معروف نه تنها به داماد کم سواد وزیر، بلکه به پسر کوچیکه خودش هم به همون روش فوق تخصص جراحی مغز و اعصاب اهدا کرده. یعنی بدون طی مراحل علمی و پاس کردن امتحانات تخصصی بهشون فوق تخصص داده و بدین ترتیب در حکومت اسلامی
به آقازاده‌های بیسواد مدرک علمی پزشکی فوق تخصص جراحی داده میشه. میشه حد زد که این وسط حق چند تا دانشجوی با استعداد ضایع شده، چون همیشه به یه تعداد محدودی میشه این مدرک رو داد هر سال. اینها رو واقعا باید مثل در و گوهر گرانبها انسان رو چشمش بگذاره و به دنیا عرضه کنه. در حکومت اسلامی اینجوریه. حتی اگر انقدر باهوش و با پشتکار باشی که بتونی خودتو به فوق تخصص جراحی مغز برسونی، بازم از آسیب حکومت اسلامی در امان نیستی. یکی از بچه هاشون میاد حقتو میخوره، چون در حکومت اسلامی جان انسان ها ارزشی نداره. حالا مگه چی میشه 4 نفرم زیر دست این دکتر بیسواده جونشون از دست بدن؟ اتفاقی نمیفته که. اسلام مهمه که داره حفظ میشه با حجاب اجباری و تو سری. توجه دارین حکومت جمهوری اسلامی چجوری به مردم صدمه میزنه. البته حالا شما لازم نیست زیاد نگران باشین. میگن این داماد رزیدنته و پسر کوچیکه دکتر کتابچی که الان فوق تخصص جراحی مغز دارن به عنوان سردسته تیم جراحی میرن داخل اتاق عمل، ولی اون تو یه کسی که واقعا بلد جراحی کنه این کارو میکنه و اینا فقط نظارت میکنن. اما خب میتونن به اعضای اتاق عمل یه مرضی برسونن، چون این بچه مسلمونا به دلیل نوع تربیت خانوادگیشون عموماً با انواعی از عقده و کمبود و ناراحتی بزرگ میشن. بنابراین وقتی دارای یه قدرتی باشن حتماً به زیر دستاشون آزار میرسونن. اما این وظیفه بچه‌های مسئولین حکومت اسلامیه. خود مسئولین حکومت اسلامی مشغول خدمت به خلق هستند، کسب معنویات از راه مفتخوری. باید جوری حرکت بکنیم که مقاصد اسلامی تأمین بشه. این وظیفه ماست، وظیفه مسئولین ما اینه. بدین ترتیب که دکتر کتابچی به همراه دکتر سردار قلبان قلیباف که اون موقع شهردار تهران بود موفق شدن چند صد هزار متر مربع از زمینهای منابع طبیعی در منطقه تازه تأسیس 22 تهران تصاحب کنند به بهانه احداث بزرگترین بیمارستان جراحی مغز اعصاب کشور و خاورمیانه. این بیمارستان با نام دهن پرکن INI ایران و با همکاری و شراکت، یعنی با همکاری شریک سوم همون دکتر مجید سمیعی انجام گرفت. اینجاست که اهرم چهارم یعنی یک نهاد مذهبی هم به جمع شرکا اضافه شد. خیرین متوسلین یا خیریه متوسلین امام رضا که مطمئن نیستم وابسته به آستان قدس رضوی هست یا نه، ولی زیر نظر همسر دکتر قالیباف خانم زهرا سادات مشیر استخاره یا همون زهرا مشیر معنویات کسب میکنه. لازم به توضیحه که این خیریه با انگیزه کمک به زنان بی سرپرست یا بد سرپرست یا بی بضاعت به وجود اومده. زنان بی سرپرست. در بودجه سال 95 شهرداری تهران یک فقره کمک 35 میلیارد تومانی از بودجه شهرداری به این خیریه در شورای شهر به رأی گذاشته شد. پس از رسانه‌ای شدن این موضوع کاشف به عمل اومد که از سال 91 به این خیریه کمک می‌شد در بودجه شهرداری و اعضای شورای شهر تهران هم جیکشون در نمی‌اومده. این کمک‌ها از محل بودجه شهرداری سبب شد تا شهرداری برخی از پروژه‌های عمرانی شهر تهران نظیر بزرگراه یادگار امام رو سالها معطل نگه داره. بعد وقتی به شهردار خلبان گفتن چرا اینقدر از بودجه شهرداری به خیریه همسرت کمک کردی، گفته پولی که ندادیم، زمین تهاتر کردیم. زمینی به بهای 25 میلیارد تومان به خیریه واگذار کردن که تو اون کار هم معنویت زیادی نهفته بوده. یعنی قطعاً زمین شهرداری یه 30-40% زیر قیمت ارزش گذاری شده که البته بعد از مطالعه همین مقاله ایسنا فهمیدم ما خیلی خوش‌باوریم. از رو میخونم براتون. رحمت الله حافظی که این روزها به جبران سکوت 30 عضو دیگر درباره گزارش‌های حسابرسی و تفریغ بودجه دست روی جزئیاتی از گزارش تفریغ بودجه سال 90 گذاشته است، روز جمعه در توییتر خود نوشت واگذاری 49608 متر زمین در منطقه 22 به خیریه‌ای که همسر قالیباف عضو هیئت امنای آنجاست
به قیمت هر متر 149,000 تومان از مصادیق خدمت به شهداست. 49,600 متر مربع ضرب در متری 149,000 تومان میشه 7 میلیارد و 301 میلیون تومان. این در حالیه که همون موقع حداقل قیمت زمین در نامرغوب ترین بخش شهرداری منطقه 22 متری 1 میلیون تومان بیشتر از رقم واگذاری شهرداری بود. 49,000 متر ضرب در حداقل متری 1 میلیون تومان اختلاف قیمت با ارزش گذاری شهرداری میشه 49 میلیارد تومان. اون 18 میلیارد تومان مابقی تا 25 میلیارد موجود در بودجه رو هم احتمالاً با تراکم یا صدور پروانه ساخت کمک رسانی کرده بودن به خیریه همسرشون. از کیسه خلیفه دیگه، خلیفه مسلمین، ولی مطلقه فقیه، چون اموال عمومی متعلق به مردم نیستش که متعلق به خلیفه مسلمینه در حکومت اسلامی. آخرین خبری که از بذل و بخشش شهردار خلبان به خیریه همسرش منتشر شده در سایت انتخاب به تاریخ 13 مرداد 98 یعنی همین امسال منتشر شد. بر اساس این گزارش شهردار خلبان دکتر قالیباف یه تیکه زمین 3000 متری با مجوز 4000 متر بنا به مبلغ 2 میلیارد و 900 میلیون تومان و یه قطعه دیگه زمین همش 70,000 متر مربع به مبلغ 9 میلیارد و 500 میلیون تومان که 1 میلیارد و 600 میلیون تومانش رو تخفیف داده بودن. اگه این 70,000 متر رو مثل 1 میلیون تومان هم حساب میکردن میشد 70 میلیارد تومان. و یه تیکه دیگه زمین 7000 متری با مجوز ساخت که نگفتن چقدر ساخت به مبلغ 35 میلیارد و 200 میلیون تومان واگذار کردن به این خیریه که تو مورد آخری باز 2 مرتبه 8 میلیارد و 100 میلیون تومان تخفیف دادن به خیریه متوسلین به امام رضا. توسل به امام رضا برای اینا خوب جواب میده، یعنی معنویات خوبی داره. خیریه است دیگه، خیریه برای کمک به زنان بی سرپرست یا بی بضاعت. رفتیم اونجا که ترک کنه، بعد رفت حالا نمیدونم اینجور که خودش وقتی از چادرش بردن گفت من رفتم اونجا مثلا گلابردون دشی، ولی رفته بود تو قنات. 2 روز تو قنات بود، وقتی بیرونش بردن چون شیشه میکشیده بود تو اونجا هم فاضلات بوده بود، حالش اصلا خوب نبود. بعد دیگه تو همون بیمارستان تموم کرد. وقتی که شوهرم فوت کرد دیدم حالم بده، بعد گفتم مال اعصابته. گفتم من با یه بچه 3 ساله چی کار کنم؟ بعد نگو که یه بچه دیگه هم داشتم. دختر دومت اسمش چی بود؟ باران. باران کجاست الان؟ الان اصفهان خاکه، چون به زهرا پول میخواست. برای چی خاکه؟ یه روز هم میخواستم برم، گفت ماما من میخوام. گشنش بود، هیچی تو خونه نبود. گفت به این نازنی، گفتم نازنی بلند شو ماما آماده شو تا بریم اینجا مسجد نزدیک ظهره یه چیزی بگیریم بیایم که باران رو بخوریم، هم شما بخورم باران. من رفتم در تو آشپزخونه سورم و تمام بشورم این تلویزیون قدیمی ها، دیدم یک صدا بوم که اصلا خونه لرزید. دویدم اومدم گفتم نازنین باران گفت زیر تلویزیون. یا ابوالفضل غذا چی میدی به نازنین نون بخوره؟ خالی. مگه میشه؟ به خدا نون آب میزنه. بله، خجالت هم که نمیکشن. از این خیریه ها زیاده. در جریان تحقیق روی این خیریه متوسلین به امام رضا با یه خیریه دیگه آشنا شدم که اسمش هست بهشت امام رضا. نمیدونم به این ربط داره یا نه، ولی یه سایتی زدن براش که اطلاعات توش قابل توجهه. نوشتن کلن از 146 کودک نگهداری میکنن و از 30 کودک هم حمایت میکنن. برای این کار به 600 نفر حقوق میدن. این چارت سازمانیشونه. فقط 27 عنوان براش تعریف کردن. اگر تو هر کدوم از اون دایره ها فقط 5 نفر هم کار کنن، تقریبا هم اندازه کودکان تحت پوشش مسئول با خدا و با ایمان تحت پوشش بهشت امام رضا قرار گرفته. برگردیم به دکتر سمیعی و دکتر کتابچی و اون دار و دسته. آقای دکتر کتابچی که حالا رفیق جیکس شهردار خلبان شده، به واسطه همین پروژه و با یعنی پس از تلاش‌های شبانه روزی و طاقت فرسا موفق شد
یه قطعه زمین 3700 متری از گوشه این زمین خاری ها بگیره واسه خودش برای احداث چی؟ اگه گفتین یک قطعه حسینیه. دکتر فوق تخصص جراحی مغز حسینیه میسازه. اتفاقا چند تا مصاحبه هم چاپ شده از همین آقای دکتر کتابچی که جالب مطالبش. در یکی از این مصاحبه ها دکتر کتابچی اشاره میکنه به شغل پدرش که قرآن نویس یا شاید هم دعا نویس بوده. یعنی اینا همه با هم همسنفن یه جورایی. خوشبختانه این کارنامه 40 ساله تمام و کمال به مذهبیون تعلق داره. در ادامه مصاحبه به احداث یک حسینیه اشاره میکنه و میگه در حال ساخت بزرگترین حسینیه جهانه. اینم مثل اون بیمارستانه قرار بزرگترین باشه. چه حسینیه‌ای؟ بیا و ببین. با 7 طبقه پاساژ تجاری روی حسینیه‌ای که قراره توش نوحه بخونن و سینه بزنن، سرکله خودشون بزنن و مراسم مذهبی برگزار کنن، 7 طبقه مغازه میسازن. اینها همش هنر نظام اسلامی است. لابد لازم بوده دیگه، شاید برای تأمین نیازهای سینه زنان. به هر حال 7,000 متر مربع بنا لااقل 4,000 متر مربع بنای مفید یا مغازه از توش در میاد. یعنی من دارم حداقلش حساب میکنم. یعنی یه ذره دو ذره هم قانع نمیشن ها. مثلا جواز اداری نگرفته که همه دکترهای مؤمن جمع بشن اونجا روی بزرگترین حسینیه جهان، هر وقت دلشون برای حسین تنگ شد برن اونجا نزدیک شن به حسین. یا اصلا یه هتل آپارتمان با قیمت کم برای بیماران بی‌بضاعت یا یه چیزی شبیه این بسازن که یک گوشه اینقدر از نفع اینم به بیماران بی‌بضاعت هم برسه، به عموم برسه. مجموعه علمی فرنگی هم که اصلا صحبتشو نکن، اصلا ربطی نداره به حسینیه، میمونه مجتمع تجاری. از قضا معنویات بیشتری هم داره. سود حداکثری در جواز تجاری است. وقتی قرار مفت خورده بشه هرچی بیشتر بهتر. ته نداره شکمشون، جواز تجاری میگیرن. مغازه هم که لااقل متر مربعی 50 میلیون تومان الان سود داره اونجا که ضرب در 4,000 متر مربع حداقل میشه 200 میلیارد تومان ناقابل برای این دکتر خیر مدرسه ساز مسجد ساز بیمار مجانی عمل کنه و اینا در راه رضای خدا. که البته این همه ماجرا نیست. پس از تحقیقات عمیق‌تر کاشف به عمل اومد که سود دکتر کتابچی در این پروژه بیشتر از این حرفاست. چون از قرار معلوم یک خیریه مذهبی از مالیات هم معافه. اصلا برای همین حسینیه ساختن اون زیر. در راه اسلام مالیات نداره که، اسلام فقط مالیات میگیره به عناوین مختلف. احتمالاً هزینه‌ای بابت دریافت جواز هم پرداخت نکرده باشن. اگر هم کرده باشن با یک تخفیف توپل پرداخت کردن. جالبه ایشون در 2 مصاحبه مختلف با غرور به احداث بزرگترین حسینیه جهان به خودش بالیده. شما از همینجا به درجه علمی و میزان خرد موجود در مغز این آدم پی میبری. بزرگترین حسینیه جهان یعنی چی آخه؟ مثلا قراره در این حسینیه چی کار کنن؟ غیر نوح خونی و تو سرکله هم دیگه زدن، یعنی تو سرکله خودشون زدن. این چه افتخاری داره واقعا؟ همین آدمی که میخواد بزرگترین حسینیه جهانو بسازه همین جوری با همین سطح فکر مدرک فوق تخصص جراحی کادو میده. فوق تخصص جراحی مغزونم به بچه رئیسش و بچه خودش. اگه بیخرد نبود لااقل اینقدر راجع به این شاهکار حسینیه سازیش حرف نمیزد، اونم تو رسانه ها. این الگوی اسلامی است. برگردیم به بیمارستان دکتر سمیعی. این بیمارستان الان تقریبا 7-8 سال در وضعیت نیمه کاره باقی مونده و با همین پولی که هر سال توش ریختن حتی یه دونه مریض رو هم تا الان درمان نکرده. یعنی پولایی که از بودجه عمومی توش ریختن ها، نه پول خودشون. اما از طرفی در نزدیکی این بیمارستان نیمه کاره و بزرگترین حسینیه جهان یه بیمارستان مجهز آخرین مدل دیگه هم هست که تکمیلم شده، یه چند سالی هم هستش که کار میکنه، بیمار مداوا میکنه. نام این بیمارستان هست بیمارستان تریتا. این نام هم بعد از ظهور تریتا پارسی در آمریکا
به جامعه ایرانیان قرن حاضر معرفی شد. تا قبل از اون ما اسم تیریتا رو نشنیده بودیم. همین که از سجاد و محمد و میثم به تیریتا رسیدن خودش یک گام بزرگ فرهنگی محسوب میشه برای اینا. بگذریم. بیمارستان تیریتا یک رئیس داره، اونم چه رئیسی؟ بابلی امیرکلایی به نام آقای دکتر محسن خلیل نژاد امیری. تحصیلات دکتر محسن خلیل نژاد امیری اگه گفتین چیه؟ حدس بزنید. یه خورده فکر کنید. نه دیگه، این جراح مغز و اعصاب نیست. این دکتر متخصص بیهوشی و مراقبت‌های ویژه است. در جمهوری اسلامی اینجوریه. متخصص بیهوشی میشه رئیس مجهزترین بیمارستان کشور. اینجا لازم خدمتتون عرض کنم که محله امیرکلایی بابل محله همه بچهای وزارت اطلاعات اهل بابله. همین دکتر کتابچی هم اهل همون محله است یا همون محله بوده. همینجوری محض اطلاع عرض کردم. شاید مهم نباشه. در این بین برخی از همین بچهای وزارت اطلاعات به پزشکی علاقه‌مند شدن. چون اونجا که چیزی قرار نیست یاد بگیرن، فقط میرن مردم رو تهدید میکنن و میزنن و کتک این کارو میکنن. یعنی حتی همون کار وزارت اطلاعات هم بلد نیستن، کارهای امنیتی رو. به هر حال این کسانی که به پزشکی علاقه‌مند میشن با همون روش‌های دکتر کتابچی تا درجه تخصص بیهوشی ارتقا داده میشن که برای رئیس بیمارستان شدن کفایت میکنه در حکومت اسلامی. یعنی چندین بیمارستان تهران، همین تهران الان رئیسش متخصص بیهوشیه. این متخصصین بیهوشی که رئیس بیمارستان میشن معمولا یه مشاور یا معاون مجیزگو دارن که به امور پزشکی و علمی وارده و کنارشون هست که به امور پزشکی بیمارستان ریاست کنه. خودشون هم تقریبا بیکار میچرخن. البته این دکتر محسن خلیل نژاد امیری همچین بیکار هم نشسته تو بیمارستان تیریتا. ایشون هم با همکاری دکتر مسعود شیروانی متخصص مغز و اعصاب و شاگرد ساختگی دکتر سمیعی مریضهای پولدار رو رصد میکنن و میفرستن کجا؟ گفتین؟ هانوفر، پیش دکتر مجید سمیعی، مثل جانباز شیمیایی‌های 30 سال پیش یا جانبازای 30 سال پیش. و البته با چراغ سبز کی این کار انجام میشه؟ دکتر ابراهیم کتابچی. در این بیزنس جدید هم معنویات فراوانی خوابیده. فساد دکتر خلیل نژاد امیری و وابستگانش در بیمارستان تیریتا این روزها زبانزد جامعه پزشکی کشور. ایشان در یک اقدام متحورانه برای تلطیف افکار عمومی راجع به حکومتی بودن خودش اقدام به برگزاری یک پارتی مختلط در خود بیمارستان تیریتا میکنه و فیلمش میاد بیرون. انتشار این فیلم برای این بود که به همه بقبولانند که اینا با حکومت نیستن. بعد از انتشار این فیلم هم هیچ برخورد منکراتی با برگزار کنندگان این فیلم یا اون بیمارستان نشد که این خودش ثابت میکنه اینا حکومتی هستن. فساد در سیستم پزشکی کشور قوقا میکنه. ریشش هم در خود حکومت اسلامیه. همونایی که با سهمیه بسیج و رزمندگان و شهدا و غیره وارد دانشکده پزشکی شدن الان به نوعی شدن بلای جان مردم و موقعیت شغلی دیگر پزشکان. برای همینه که وقتی مسئولین حکومت اسلامی خودشون مریض میشن بلند میشن میرن خارج. برای همینه که پزشکان حاذق وطنی دسته دسته رهسپار کشورهای استکباری میشن و خوبه بدونین تربیت یه پزشک تا درجه تخصص و فوق تخصص تو آمریکا بیش از $1,000,000 خرج برمیداره. و به پزشکان متخصص ایرانی در مدت خیلی کوتاه گرین کارت طلایی آمریکا داده میشه. برای اینکه وقتی میان آمریکا بعد معادل اون دوره تخصص و فوق تخصصشون تقریبا کار مجانی انجام بدن اینجا با حقوق خیلی پایین. دکترای با تجربه و حرفه‌ای بعد بیان 2 مرتبه تخصص و فوق تخصص بخونن تو آمریکا و در دوران تحصیلشون با اینکه دقیقاً همون کارشون رو انجام میدن ولی پولی بهشون داده نمیشه. پول خیلی کمی بهشون داده میشه تا اینکه بتونن 2 مرتبه مدرکشون رو بگیرن. جمهوری اسلامی از همه طرف به ایران و مردم ایران صدمه میزنه. به همه مردم ایران صدمه میزنه. حتی شما دوست عزیز.
و اما هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو. امیدوارم این برنامه را مفید یافته باشید. خیلی مطالب بیشتری بود که فکر میکنم همینقدر کافی بود که شما فقط یه ایده‌ای بگیرین راجع به این که چه میگذره در بیمارستان‌های ایران و دکترهای کشور هم چه میکشن از دست این حکومت. کلا سیستم پزشکی که بعد در نهایت ضررش میرسه به همه مردم. به هر حال کمک رسانی به آپوزیت را فراموش نکنید. راههای کمک رسانی روی تصویر به نمایش در اومده: حساب پیپل، آدرس پستی و حساب بانکی. اگر خارج از آمریکا زندگی میکنین حساب پیپل راحت ترین راهه و اگر حساب پیپل ندارین میتونین با مراجعه به وبسایت آپوزیت و کلیک روی این آیکون دونیت با کردیت کارتتون به آپوزیت کمک کنید. از همه شمایی که تا الان کمک رساندین به آپوزیت صمیمانه سپاسگزارم و امیدوارم که این کمک ها ادامه داشته باشه. رادیو شمرون رو هم فراموش نکنید. روزهای شنبه ساعت 5 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا یک گپ و گفت خودمانی داریم با آرتین پرتویان که از کانال یوتیوب آپوزیت و خود رادیو شمرون و صفحه اینستاگرام آپوزیت به صورت زنده پخش میشه و روز یک شنبه ساعت 3 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا یک برنامه دیگه داریم به همراه خسرو فرور عزیز به نام گذری در تاریخ که در اون برنامه هم اون برنامه هم روی کانال یوتیوب رادیو شمرون به غیر از خود رادیو شمرون و همچنین فکر میکنم روی فیسبوک رادیو شمرون هم پخش میشه. به صفحات مجازی آپوزیت هم سر بزنید. آدرس صفحات مجازی روی تصویر به نمایش در اومده. کانال یوتیوب و کانال تلگرام آپوزیت منابع اصلی انتشار آپوزیت هستن نرفته. روی صفحه اینستاگرام آپوزیت هم بخشی از برنامه منتشر میشه به علاوه اینکه این برنامه‌های زنده معمولا اونجا هم به صورت زنده پخش میشه. حتما به این کانال ها سر بزنید. با تشکر از تلویزیون ایران فردا لازم خدمتتون عرض کنم که تلویزیون ایران فردا پنجشنبه ها ساعت 8 شب به وقت ایران برنامه آپوزیت رو پخش میکنه هر هفته و با تشکر از این تلویزیون بابت پخش برنامه. تا یه داری دیگر شب و روزتون خوش و به امید آزادی در همین نزدیکی. بدرود.